ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز در خاطر دارم که ضمن گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که کیخسرو با نامه طوس را باز خواند. طوس درفش کیانی را به فریبرز داد و او را بخت پیروز آرزو کرد و خود به نزد کیخسرو آمد. کیخسرو به او نگاهی نکرد و لب به دشنام گشاد که چرا از راه چرم رفتی؟ چرا به کین من برخاستی؟ فرود را در کارزار به کشتن دادی. از این باعث تو را سزاست که در بند و زندان باشی. و با این آزارها طوس را از پیش خود براند. فریبرز روحام را به نزد پیران فرستاد تا بداند که جنگ می‌خواهد یا درنگ. پیران 1 ماه به فریبرز درنگ داد. ایرانیان 1 ماه به کارزار آمادگی گرفتند. پس از 1 ماه گیو گودرز، اشکش، فریبرز از میمنه و میسره و قلب لشکر آراستند. گودرز و پیران به جنگ درآویختند. 200 تن از تخم پیران کشته شد. پس ضحاک و فرشیدورد به سوی گیو حمله ور شدند که از کشتگان روی زمین ناپدید گردید. پس به قلب سپاه و فریبرز کاووس شاه حمله آوردند. فریبرز از هومان گریزان شد و در رزم پهلوانان شکست اندر آمد. گیو به گودرز نعره کشید که اگر از پیران بگریزد کسی در جهان زنده نخواهد ماند. گودرز سوگندهای گران خورد که از رزمگاه روبر نمیتابد و بیژن را فرمود تا نزد فریبرز رود و اختر کاویانی را بیاورد. فریبرز سر پیچید. بیژن تیغ به میان درفش زد. اختر کاویان 2 نیم شد. نیمه را گرفت تا به نزد سپاه بیاورند. اما در راه او را ترکان دیدند. هومان گفت که نیروی ایران در آن اختر است. بیژن سپاه ترکان را به تیر از خود دور کرد و اختر کاویان را به نزد سپاه آورد و آنها رزم نوی در دشت آراستند. از هر 2 لشکر فراوان کشته شد. وقتی ایرانیان برگشت سپاهشان از کارزار به دامن کوهسار گریخت. اینک پایان داستان سیاوش را بشنوید. گویندگان شمس‌الدین نوری‌دین، ساربان، گلنسا زمانی و کمینه. بازگشتن بهرام و جستن تازیانه به رزمگاه.
وزان پس چو هر دو سپه آرمید، شبی تیره یک بهره اندر کشید. دوان رفت بهرام پیش پدر، که با بنام آوری پرهنر. بدانگه که آن تاج برداشتم، به نیزه به ابر اندر افراشتم. یکی تازیانه ز من گم شده است، چو گیرند بی مایه ترکان به دست. به بهرام پرمایه باشد فسوس، جهان پیش چشمم بود آبنوس. نبشته بر آن چرم نامی من است، سپهدار ترکان بگیرد به دست. شوم زود تازانه باز آورم، اگر چند رنجی دراز آورم. مرا این بد از اختر آید همی، که نامم به خاک اندر آید همی. بدو گفت گودرز پیر ای پسر، همی بخت خویش اندر آری به سر. ز بهر یکی چوبی بسته دوال، شوی خیره اندر دمی بدسگال. چنین گفت بهرام جنگی که من، نیم بهتر از دوده و انجمن. به جای توان بود که آید زمان، به کژی چرا بود باید گمان. بدو گفت گیو ای برادر مرو، فراوان مرا تازیانه است نو. یکی دسته را سیم و زر اندر است، دو دسته به خوشاب پر گوهر است. فرنگیس چون گنج بگشاد در، مرا داد چندان سلیح و کمر. من این دل و تازانه برداشتم، به توران دیگر خوار بگذاشتم. یکی نیز بخشید کاووس شاه، ز گوهر بسانی فروزنده ماه. دیگر 5 دارم هم از زرنگار، برو بافته گوهری شاهوار. تو را بخشم این 7 از ایدر مرو، یکی جنگ خیره میارای نو. چنین گفت با گیو بهرام گور، که این ننگ را خوار نتوان شمرد. شما را ز رنگ و نگار است گفت، مرا آنکه شد نام با ننگ جفت. گریدون که تازانه باز آورم، و یا سر به کوشش به گاز آورم. برو رای یزدان دیگر گونه بود، همه گردشی بخت واشونه بود. همانگه که بخت اندر آید به خواب، سری مرد بیهوده گیرد شتاب. بزد اسب و آمد بر آن رسمگاه، درخشان شده روی گیتی سیما. همی زار بگریست بر کشتگان، بر آن داغ دل بخت برگشتگان. تنی ریو نیست اندر آن خون و خاک، شده غرق و خفتان برو چاک چاک. برو زار بگریست بهرام شیر، که زار ای سوار و جوانی دلیر. چی تو کشته اکنون چی یک مشت خاک، بزرگان به ایوان تو اندر مغاک. بگردی برادر یکا یک بگشت، که بودند افکنده بر پهن دشت. از آن نامداران یکی خسته بود، به شمشیر از ایشان به جان رسته بود. همی باز دانیست بهرام را، بنالید و پرسید از او نام را. بدو گفت که شیر من زندم، بری کشتگان اندر افکندم. 2 روز است تا نان و آب آرزوست، مرا بر یکی جامه خواب آرزوست. بشد تیز بهرام تا پیش اوی، به جان مهربان و به دل خویش اوی. برو گشت گریان و رخ را بخست، بدرید پیراهن او را ببست. بدو گفت مندیش که این خستگیست، تبه بودنی این ز نابستگیست. چو بستم کنون سوی لشکر شوی، و از این خستگی زود بهتر شوی.
یکی را ز گمراهی آورد باز، ز گمراهی خود ندانست راز. بدان خسته بهرام گفته جوان، بمان تا کنون باز آیم دوان. یکی تازیانه بر این رزمگاه، ز من گم شده است از پی تاج شاه. چون باز یابم بیایم برد، به زودی رسانم سوی لشکرت. و آنجا سوی قلب لشکر شتاف، همی گشت تا تازیانه بیافت. میانی تلی خستگان اندرون، برو ریخته خاک بسیار و خون. فرود آمد از اسپ آن برگریفت، و از اسپان خروشیدن اندر گریفت. خروشی دمی مادیان یافت اسب، بجوشید برسان آذرگوش اسب. سوی مادیان روی بنهاد و تفت، غمی گشت بهرام و از پس برفت. همی شد دمان تا رسیدند روی، ابا ترک و خفتان پر از آب روی. چو بگرفتشان در زمان برنشست، گرفته یکی تیغ هندی به دست. چو بفشرد ران هیچ نگذارد پی، سوار و تنی باره پر خاک و خی. چنان تنگ دل شد به یک بارگی، که شمشیر زد بر سری بارگی. و از آن جایگه تا بدان رزمگاه، پیاده بپیمود چون باد را. سراسر همه دشت پر کشته بود، زمین چون گلی ارغوان گشته بود. همی گفت اکنون چی سازیم روی، در این دشت بیباره راه جوی. از او سرکشان آگهی یافتند، سوار صد از قلب بشتافتند. که او را بگیرند از آن رزمگاه، برندش بری پهلوانی سپاه. کمان را بزه کرد بهرام شیر، ببارید تیر از کمان آن دلیر. چو تیری یلی در کمان راندی، به پیرامنش کس کجا ماندی. از ایشان فراوان بکشت و بخست، چو شیری ژیان پیش دشمن بجست. سواران همه باز گشتند از اوی، به نزدیک پیران نهادند روی. بگفتند که اینک زبری دلیر، پیاده کند جنگ چون نره شیر. کشته شدن بهرام بر دست تژاو. چو لشکر بیامد بری پهلوان، بگفتند با او ز کاری جوان. فراوان سخن رفت از آن رزمساز، ز پیکار او آشکارا و راز. بپرسید پیران که این مرد کیست، و از این نامداران ورا نام چیست. یکی گفت بهرام شیراوژن است، که لشکر سراسر بدو روشن است. بروی این چنین گفت پیران که خیز، که بهرام را نیست جای گریز. مگر زنده او را به چنگ آوری، زمانه برآساید از داوری. ز لشکر کسانی که باید ببر، که او نامدار است و پرخاشگر.
چو بشنید رویین بیامد دمان، نبودش جز اندیشه بد گمان. چو بهرام دیدش به کردار گرد، برو بر یکی تیر باران بکرد. بری توده بنشسته بهرام شیر، نهاده سپر بر سر خود دلیر. چو رویین پیران ز تیرش بخست، یلان را همه کند شد پا و دست. به سستی بری پهلوان آمدند، پر از درد و تیر روان آمدند. که هرگز چنین کس نیامد به جنگ، به دریا ندیدیم جنگی نهنگ. چو بشنید پیران غمی گشت سخت، بلرزید برسان برگی درخت. نشست از بری باره تون تاز، همی رفت و با او بسی رزم ساز. بیامد بدو گفت که نامدار، پیاده چرا ساختی کارزار. به توران تو تا با سیاوش بودی، خردمند و بیدار و خاموش بودی. مرا با تو نان و نمک خوردن است، نشستن همان مهر پروردن است. نباید که با این نژاد و گوهر، بدین شیر مردی و چندین هنر. زبالا به خاک اندر آید سرت، بگرید به تو دوده و کشورت. بیا تا بسازیم سوگند و بند، برای که آید دلت را پسند. وزان پس یکی با تو خویشی کنم، چو خویشی کنم رای بیشی کنم. پیاده تو با لشکری نامدار، نتابی مخور با تنت زینهار. بدو گفت بهرام که پهلوان، خردمند و بینا و روشن روان. 3 روز است تا ناچریده لبان، همی رزم سازم بر روز و شبان. مرا حاجت از تو یکی بارگیست، وگر نه مرا جنگ یک بارگیست. برد مرا سوی آزادگان، بری پیر گودرز کشوادگان. بدو گفت پیران که نامجوی، ندانی که این رای را نیست روی. تو را آن بهاید که گفتم سخن، دلیری و بر خیرتندی مکن. ببین تا سواران این انجمن، نهندین چنین ننگ بر خویشتن. که چندین تن از تخمه مهتران، ز دیهیم داران و جنگاوران. ز پیکار تو خسته و کشته شد، بدین رزم در خاک آغشته شد. کی جوید گذر سوی ایران کنون، مگر آن که جوشد ورا مغز و خون. اگر نیستی بیم افراسیاب، که گردد دلش زین سخن پرشتاب. تو را بارگی دادم ای جوان، بدان تاد بردی بری پهلوان. بگفتین و برگشت و شد باز جای، دلی پر ز مهر و سری پر ز رای. ز لشکر بیامد بری او تژاو، ورا بیش بود از یکی پیلتاو. ز پیران بپرسید و پیران بگفت، که بهرام را از یلان نیست جفت. و مهرش بدادم بسی پند خوب، نمودم بدو راه و پیوند خوب. سخن را نبود بر دلش هیچ راه، همه راه جوید به ایران سپاه. و پیران چنین گفت جنگی تژاو،
که با مهر جانی ورا نیست تا شوم گر پیاده به چنگ آرمش همان در زمان زیر سنگ آرمش بیامد شتابان بدان رزمگاه کجا بود بهرام یل سپاه چو بهرام را دید نیزه به دست یکی برخروشید چون پیل مست بدو گفت از این لشکر نامدار رهایی نیابی در این کارزار و ایران گرازید خواهی همی سرت را فرازید خواهی همی سران را بریدی سر در بمان گه آمد که بر تو سرایت زمان با یارانش فرمود کاندر نهید با تیر و با ژوپین و خنجر دهید برو انجمن شد یکی لشکری هر آن کس که بود از دلیران سری کمان را بزه کرد بهرام گور با تیر از هوا روشنایی ببرد چو تیر اسپری شد سوی نیزه گشت چو دریای خون شد همه کوه و دشت چو نیزه قلم شد با گرز و با تیغ همی خون چکانید مانند میغ چو رزمش بدین گونه پیوسته شد ز تیر دلیران تنش خسته شد چو بهرام یل گشت بی توش و تاو پسی پشت او اندر آمد تژاو یکی تیغ زد بر سری کتف اوی دلیر اندر آمد ز بالا بروی جدا شد ز تن دست خنجر گذار فرو ماند از جنگ و برگشت کار برو بر ستمگاره را دل بسوخت و کردار آتش دلش برفروخت بپیچید از او روی پر درد و شرم و جوش آمدش در جگر خون گرم کشتن گیو تژاو را به کین بهرام. چو خورشید تابنده بنمود پشت به دل گشت گیو از برادر درشت به بیژن چنین گفت کای دلگشای برادرم نامد همی باز جای بباید شدن تا ورا کار چیست نباید که بر رفته باید گریست دلیران برفتند هر دو چو گرد بر آن جای پرخاش و جای نبرد به هر سو بگشتند و جستند باز به دیدار بهرامشان بود نیاز دلیران چو بهرام را یافتند پر از آب و خون دیده بشتافتند به خاک و به خون اندر افکنده خار جدا گشته زود دست و برگشته کار ز اسپ اندر افتاد گیو دلیر خروشی برآورد چون نره شیر بجنبید بهرام ز آواز اوی بغلتید و باهوش شد
باز اوی. چو باز آمدش هوش و بگشاد چشم، تنش پر ز خون و دلش پر ز خشم. چنین گفت با گیو کای نامجوی، مرا چون بپوشی به تابوت روی، تو کین برادر بخواه از تژاو، ندارد مگر گاو با شیر تاو. مرا دید پیران ویسه نخست، که با من بدش روزگار درست. همه نامداران و گردان چین، بجستند با من از آغاز کین. تن من تژاو جفا پیشه خست، نکرد ایچ یاد از نژاد و نشست. چو بهرام گرد این سخن یاد کرد، ببارید گیو از مژه آب زرد. به دادار دارنده سوگند خورد، به روز سپید و شب لاجورد، که جز ترک رومی نبیند سرم، مگر کین بهرام باز آورم. پر از درد و کینه سبک برنشست، گرفته یکی تیغ هندی به دست. بدانگه که شد روی گیتی سیاه، تژاو از طلایه برآمد به راه. چو از دور گیو دلیرش بدید، عنان را بپیچید و دم در کشید. چو دانست کز لشکر اندر گذشت، ز گردان و گردنکشان دور گشت. ز فتراک بگشاد خم کمند، در آورد ناگه میانش به بند. بران اندر آورد و بنمود سفت، پس آسانش از پشت زین برگرفت. به خاک اندر افکند خار و نژند، فرود آمد و دست کردش به بند. نشست از بر اسپ و او را کشان، پس اندر همی برد چون بیهشان. چنین گفت با او به خواهش تژاو، که با من نماند ای دلیر ایچ تاو. چه کردم که زین بی شمار انجمن، شب تیره دوزخ نمایی به من. بزد بر سرش تازیانه 200، چنین گفت هین جای گفتار نیست. ندانی همی ای بد شوربخت، که در باغ کین تازه کشتی درخت. که بالاش با چرخ همسر شود، تنش خون خورد بار خنجر شود. شکار تو بهرام باید به چنگ، ببینی کنون تنگ کام نهنگ. بدان بد که بهرام بی جان شده است، ز دردش دل گیو پیچان شده است. چنین گفت با گیو جنگی تژاو، که تو چون عقابی و من چون چکاو. به بهرام بر بد نبردم گمان، نه او را به دست من آمد زمان. که من چون رسیدم سواران چین، ورا کشته بودند بر دشت کین. بدو گفت گیو ای جفا پیش مرد، به پوزش مگو این سخنهای سرد. کشانش بیاورد گیو دلیر، به پیش جگرخسته بهرام شیر. بدو گفت کینک سر بی وفا، مکافات سازم جفا را جفا. سپاس از جهان آفرین کردگار، که چندان زمان بودم از روزگار. که پیش از تو جان بداندیش تو، برآرم کنون از تنش پیش تو. همی کرد خواهش مرو را تژاو، همی خواست از کشتن خویش
تاف. همی گفت کین بودنی کار بود، سر من به خنجر درودن چه سود. بغلتید بر خاک و آواز کرد، به بهرام گفتا که ای راد مرد، یکی بنده باشم روان تو را، پرستش کنم گوربان تو را. به گیوانگهی گفت بهرام گرد، که هر کو بزاید ببایدش مرد. گریدون که زو بر تنم بد رسید، همان درد مرگش نباید چشید. سر پرگناهش بگفتا ز تن، مبر تا کند در جهان یاد من. برادر چو بهرام را خسته دید، تژاو جفاپیشه را بسته دید. خروشید و بگرفت ریش تژاو، سر از تن بریدش به سان چکاو. ز دو دیده بهرام پس خون براند، ز کار سپهری شگفتی بماند. خروشی برآورد کاندر جهان، که دید این شگفت آشکار و نهان. که گر من کشم یا کشی پیش من، برادر بود کشته یا خویش من. بگفتین و بهرام یل جان بداد، جهان را چنین است ساز و نهاد. عنان بزرگی هر آن کس که جست، نخستش بباید به خون دست شست. اگر خود کشد یا کشندش به درد، به گرد جهان تا توانی مگرد. چو از کشتن او بپرداخت گیو، بیامد دگر پیش بهرام نیو. خروشید گیو دلیر از برش، همی ریخت خاک سیه بر سرش. خروشان بر اسپ تژاوش ببست، به بیژن سپرد آنگهی برنشست. بیاوردش از جایگاه نبرد، به کردار شاهان ورا دخمه کرد. بیاکند مغزش به مشک و عبیر، بپوشید بر تنش چینی حریر. بر آیین شاهانش بر تخت عاج، بخواباند و آویخت از برش تاج. در دخمه کردند سرخ و کبود، تو گفتی که بهرام هرگز نبود. شد آن لشکر نامور سوگوار، ز بهرام و از گردش روزگار. بازگشتن ایرانیان به نزد خسرو. چو برزد سر از کوه تا بنده شید، برآمد سر و تاج روز سپید. سپاهی پراکنده گرد آمدند، همه هر کسی داستان ها زدند. که چندین ز ایران سپه کشته شد، سری بخت سالار ما گشته شد. چنین چیره شد دست ترکان به جنگ، سپه را کنون نیست جای درنگ. بر شاه باید شدن بیگمان، ببینیم تا بر کی گردد زمان. اگر شاه را دل پر از جنگ نیست، مرا و تو را جای آهنگ نیست. پدر بی پسر شد پسر بی پدر، بسی خسته و گشته پرخون جگر. اگر جنگ فرمان دهد شهریار،
بسازد یکی لشکری نامدار، بیاییم و دلها پر از کین و جنگ، کنیم این جهان بر بداندیش تنگ. بدین رای از آن مرز گشتند باز، همه دیده پر خون و دل پر گداز. برادر ز خون برادر به درد، زبانشان ز خویشان پر از باد سرد. برفتند یکسر سوی کاسرود، زبانشان از آن کشتگان پر درود. طلایه بیامد ز پیش سپاه، کسی را ندیدند در رزمگاه. و پیران ویسه رسید آگهی، کز ایرانیان گشت کشور تهی. چو بشنید پیران سبک در نهان، به هر سو فرستاد کارآگهان. چو برگشتن سرکشان شد درست، سپهبد روان را ز اندوه بشست. بیامد به شبگیر خود با سپاه، همی گشت بر گرد آن رزمگاه. همه کوه و هامون همه دشت و غار، سراپرده و خیمه بود بی شمار. و لشکر ببخشید و خود برگرفت، ز کار جهان مانده اندر شگفت. که روز فراز است و روز نشیب، گهی شاد دارد گهی با نهیب. همان به که با جام گیتی فروز، همی بگذرانیم روز به روز. پس آنگه فرستاد هم در شتاب، از آن آگهی نزد افراسیاب. سپهبد از آن آگهی شاد شد، ز تیمار و اندوه آزاد شد. همه لشکرش گشت روشن روان، ببستند آذین رهی پهلوان. همه بام و در جامه آویختند، درم بر سر او همی ریختند. چو آمد به نزدیکی شهریار، سپهبد پذیره شدش با نثار. بدو آفرین کرد بسیار و گفت، که از پهلوانان تو را نیست جفت. 2 هفته ز ایوان افراسیاب، همی آمد آواز چنگ و رباب. 3 هفته پیران چنان کرد رای، که با شادمانی رود باز جای. یکی خلعت آراست افراسیاب، که گر بر شمارند گیری شتاب. ز دینار و از گوهر شاهوار، ز زرین کمرهای گوهرنگار. ز اسپان تازی و زرین ستام، ز شمشیر هندی و زرین نیام. یکی تختی پرمایه از عاج و ساج، ز پیروزه مهد و ز بیجاده تاج. پرستار چینی و رومی غلام، پر از مشک و عنبر ز پیروزه جام. به نزدیک پیران فرستاد چیز، جز اینش بسی هدیه ها داد نیز. سپهبد چو برگشت از پیش شاه، بدو گفت شاه گوی نیک خواه. تو با موبدان باش و هوشیار باش، سپه را ز دشمن نگهدار باش. به هر سو خردمند و کارآگهان، پراکنده بفریست هر سو نهان. که کیخسرو امروز با خواسته است، به داد و دهش کشور آراسته است. نژاد بزرگی و تخت و کلاه، چو شد گرد از این بیش چیزی مخواه. ز برگشتن دشمن ایمن مشو، زمان تا زمان آگهی خواه نو. به جایی که رستم بود پهلوان، گر ایمن بخسپی بپیچد روان. جز از وی مرا از کس اندیشه نیست، که جز کینه جستن ورا پیشه نیست. بترسم که برجوشد از جایگاه، به توران برآرد ز ایران سپاه. پذیرفت پیران همه پند اوی، که سالار او بود و پیوند اوی. سپهدار پیران و آن انجمن، نهادند سر سوی مرز ختن. سپاه و سپهبد همه شادمان، برفتند یکسر دوان و دمان. و پای آمد این داستانی فرود، کنون رزمی کاموس باید شنود.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.